شخصی با آیت الله بهجت نامه میمیسه که آقا من میخوام عشقم به امام زمان زیاد بشه، چه کار کنم؟ آیت الله بهجت در جواب میمیسن 2 تا کار انجام بدید. یکی این که گناه نکنید، دوم این که نمازتون رو اول وقت بخونید. این شخص میگه من همین نامه رو عیناً برای آیت الله عراقی هم فرستادم. آیت الله عراقی هم در جواب نوشتن 2 کار بکنید، گناه نکنید، نمازاتون رو هم اول وقت بخونید. معلوم میشه این نماز اول وقت خیلی اکسیر عجیبی هستش که به هر عالمی میرسیم، به هر مرجعی میرسیم، هر معصومی رو نگاه میکنیم میبینیم اینها سفارششون نماز اول وقت.